سلام، به جلسه سوم از دوره آموزش سئو خوش اومدید. در این جلسه میخوام به صورت خیلی کوتاه و مختصر چند تا نکته مهم در رابطه با SEO رو بهتون توضیح بدم. مورد اول اینه که سئو واقعا یک انقلابی است در زندگی شما و زندگی کاری شما. چرا؟ در حال حاضر در کل دنیا از هر 10 نفر 9 نفر اگر بخوان موردی رو جستجو کنن، اون عبارت رو در گوگل سرچ میکنن، حالا به صورت تصویر، ویدیو یا توی نتایج وب گوگل. و اگر شما بتونید سئو رو به صورت اصولی یاد بگیرید و هر وبسایتی که میخواید رو در صفحه اول گوگل نمایش بدید، پس میتونید در واقع حرفه خودتون رو، توانایی خودتون رو یا اون مطلبی که میخواید به گوش همه برسونید رو در صفحه اول گوگل برای 90% مردم دنیا نمایش بدید. این نکته اول در مورد سئو هستش. پس سئو چیز کمی نیست. اگر شما سئو رو یاد بگیرید بدون نیاز به پرداخت هزینه خاص، بدون نیاز به تبلیغات زیاد، سرمایه گذاری زیاد، میتونید خیلی راحت مشتریانی به سمت وبسایت خودتون جذب بکنید. خب بیاید این موضوع رو با یک مثال واقعی بررسی بکنیم. در حال حاضر فرض کنید روزانه 20,000 نفر از طریق ورودی گوگل وارد سایت ما میشن و از طرف دیگه یک تبلیغات بنری توی وبسایت های مختلف قرار دادیم به صورت یک کمپین تبلیغاتی و بابت هر کلیک روی این تبلیغات داریم 1,000 تومان پرداخت میکنیم به صورت میانگین. 20,000 نفر از طرف تبلیغات بنری و 20,000 نفر از طرف گوگل وارد سایت ما میشن. طبیعی است اونهایی که از طرف گوگل وارد سایتمون میشن شانس بیشتری برای فروش محصول بهشون داریم. چرا؟ چون مثلا اون فرد دنبال خرید موبایل آیفون 12 میگشته و روی سایت ما کلیک کرده و وارد شده و به احتمال زیاد میخواد خرید انجام بده. حالا اون بنرهای تبلیغاتی چی بوده؟ مثلا آیفون 12 رو با 10% تخفیف بخرید، حالا وارد میشه، شاید بخره شاید هم نه. پس نرخ تبدیل کسی که از گوگل وارد سایتمون شده خیلی بیشتر از بنر تبلیغاتیه و گوگل داره روزانه 20,000 تا ورودی به ما میده و به صورت میانگین هر ورودی برای ما 1,000 تومان هزینه داره. پس روزانه 20 میلیون تومان برای ما گوگل داره کار میکنه بدون اینکه هزینه از ما دریافت بکنه. اینجاست که سئو و تبلیغات، حالا بنری، تبلیغات بیلبورد یا هر نوع تبلیغات دیگه‌ای که فکرش رو بکنیم، از نظر هزینه‌ای که برای ما خواهد داشت و از نظر بازدهی کاملا ارجحیت داره. اینجاست که میگیم ورودی‌های گوگل ما بسیار بسیار با ارزش‌تر هستن از تبلیغاتی که انجام میدیم. چرا؟ چون هزینه تقریبا رایگانی برای ما دارن. تنها هزینه‌ای که دارن تولید محتواست، ساخت صفحات مختلف توی وبسایتمون و انجام فرایند سئو هست. و از طرف دیگه تبلیغات اینترنتی هزینه بسیار بالایی داره و نرخ تبدیل کمتری نسبت به ورودی های گوگل داره. پس یک، سئو واقعا باید توسط یک مدیر وبسایت انجام بشه. دو، سئو باید توسط خود مدیر سایت انجام بشه. این دو با هم دیگه تفاوت دارن. یعنی چی؟ یه دیگه از دوستان هستن میرن بابت سئو وبسایتشون هزینه پرداخت میکنن. مثلا یک سئو کاری رو میارن، میگن خب چند میگیری وبسایت ما رو توی صفحه اول گوگل، توی نتیجه اول گوگل با کلمه کلیدی خرید آیفون 12 بیاری و به ما تحویل بدی. خب مسلماً اون سئو کار از هر روش کلاه سیاه، کلاه خاکستری و هر روشی که فکرش رو میکنید استفاده میکنه تا بتونه وبسایت شما رو بیاره توی صفحه اول، نتیجه اول. اما بعد از گذشت 1 ماه میبینید گوگل سایت شما رو پنالتی میکنه، سایت شما رو جریمه میکنه یا به هر دلیلی شما رو میبره صفحات 10، صفحات 20 و توی صفحات آخر نتایج گوگل قرار میده. و اونجاست که متوجه میشید یه هزینه سنگینی به سئو کار پرداخت کردید، از طرف دیگه نمیدونید چه بلایی سر سایتتون اومده که بخواید برطرف بکنید اون مشکل رو و حلش بکنید. پس سئو باید توسط شما و تحت نظر شما انجام بشه. این رو من نمیگم، تمام مدیران وبسایت هایی که چندین سال دارن کار میکنن و الان ورودی گوگل خوبی دارن میتونید این موضوع رو ازشون بپرسید. سئو باید توسط مدیر وبسایت انجام بشه. اگر خیلی حالا میخواید مدیریت کنید و درگیر مسائل فنی نشید، باید اصول سئو آشنا باشید، حداقل فصل اول این دوره که رایگان هست رو ببینید، با سئو آشنا بشید، بعد یک سئو کار بیارید و هر کاری که انجام میده
ازش بخواید که یک گزارش کامل از اون کار به شما بده. اگر امروز یک صفحه از وبسایت شما رو تغییر میده، بخواید که اون رو براتون یادداشت کنه، فلان ساعت این صفحه تغییر کرد و این کارها روش انجام شد. ولی بهترین حالت ممکن که من پیشنهادش میکنم و خودم هم دارم روی وبسایت خودم انجامش میدم این هستش که یک تیم تولید محتوا جمع آوری کنید، در واقع دور هم بیارید این تیم رو، براتون تولید محتوا رو انجام بدن، تولید محتوای متنی، ویدیویی، صوتی، هر تولید محتوایی که میخواد، و در نهایت عملیات انتشار پست ها، مدیریت مطالب وبسایت و حالا محتوای وبسایت رو خودتون به عنوان مدیر وبسایت تحت نظر داشته باشید. سوال بعدی که ممکنه برای شما پیش بیاد اینه که من به عنوان متخصص SEO چه کارهایی رو باید بلد باشم؟ به عنوان مثال آیا نیاز هست برنامه نویسی رو بدونم؟ آیا نیاز هست با مفاهیم UI و UX آشنا باشم یا نه؟ به صورت کلی یک SEO کار نیازی نیست که با اصول کامل برنامه نویسی، طراحی وبسایت، طراحی گرافیک و اینطور مسائل آشنا باشه. حتی نیاز نیست با مسائل تولید محتوا هم آشنایی داشته باشه. چون کار SEO کار و متخصص SEO در یک شرکت این نیست که تولید محتوا انجام بده، بلکه کارش اینه که محتوا رو بررسی کنه از نظر SEO، آنالیزی که از نظر خودش درست هست رو انجام بده و اصولی محتوا رو SEO بکنه. اما نیاز هست که با مفاهیم پایه برنامه نویسی یا زبانهای نشانه گذاری HTML آشنا باشه، حداقل در حد هدینگ ها بتونه کار خودش رو پیش ببره، H1, H2, H3 این هدینگ ها که حالا تو جلسات بعد بهتون توضیح خواهم داد رو بتونه مدیریت بکنه، و فتوشاپ رو در حد بسیار کمی بتونه یه تصویر خیلی ساده توی فتوشاپ بسازه برای محتوا، و بتونه از اصول نگارش محتوا پیروی کنه تا یک پست SEO شده و بهینه شده برای گوگل رو بتونه تنظیم بکنه. پس شما به عنوان SEO کار نیاز به در واقع یادگیری یک پیش نیاز خاص یا یک زبان برنامه نویسی خاص نخواهید داشت، در حد اینکه بتونید با سیستم مدیریت محتوایی که میخواید SEOش کنید، مثلا وردپرس آشنا باشید، بتونید با پنلش کار کنید، با پلاگین های SEO آشنا باشید، با زبان های برنامه نویسی و نشانه گذاری تا حد بسیار بسیار کم آشنا باشید، حتی آشنا هم نباشید مشکل خاصی ایجاد نمیشه، و با اصول تولید محتوا و نگارش محتوا هم آشنا باشید، که همه اینها رو در این دوره با همدیگه به موقع خودش بررسی خواهیم کرد. این جلسه و دو جلسه قبل که مشاهده کردید جلسات مقدمه این دوره در واقع بودن، و میشه گفت شما رو بیشتر به صورت خیلی سطحی با SEO آشنا کردیم. از جلسه بعد وارد گوگل میشیم و بررسی هایی رو روی گوگل انجام میدیم، با موتور جستجوگر گوگل بیشتر آشنا میشیم و میریم سراغ SEO کردن وبسایتمون به صورت عملی. موفق باشید.